با درود به بینندگان عزیز تلویزیون برابری، آرش کمانگر هستم. امیدوارم هر جا هستید شاد و تندرست باشید. بخش دوم گفتگو با رفیق مشتبه طالقانی را تقدیم شما میکنیم که نگاهی است به زندگی و فعالیت ایشون از بدو تولد ما شروع کردیم تا مقطع اواخر سال 53 و اوائل 54 خورشیدی که بخش قابل توجهی از سازمان مجاهدین خلق چه در داخل کشور در خانه‌های تیمی و چه در خارج از کشور و به ویژه ایشون که در اردوگاه آموزشی سازمان الفتح در رمادیه عراق بودند مارکسیست شدند، درست؟ و که گفته میشه بر طبق برخی آمارها که اکثریت اعضای شاید مجاهدین خلق شده بودند مارکسیست. حالا این حادثه که از اواخر 53 و اوایل 54 رخ داد، ما قبل از اینکه به این برسیم که کی مشتبه به پدرشون آیت الله طالقانی اطلاع دادن که پدر چه دانی که من مارکسیست شدم و این شوک رو بهشون وارد کردن، به اون برسیم. من این سوال رو دارم که معمولا خب سازمان مجاهدین خلق یک سازمانی بود، درسته، مثلا التقاطی بود، اندیشه هایی از سوسیالیسم، ماتریالیسم تاریخی، جامعه بی طبقه، اقتصاد سوسیالیستی اینا رو گرفته بود، ولی بروح خودش رو مسلمان میدونست. مثلا آرم سازمان مجاهدین با اون آیه قرآن فضل الله المجاهدین علی القاعدین اجر عظیما شروع میشه. چرا این دوستانی که به هر حال تغییر ایدئولوژی دادن بلافاصله با یک اسم جدید شروع نکردن به فعالیت و بگن که آره ما تا دیروز مجاهد بودیم، مسلمان بودیم، الان مارکسیسم اسم جدید سازمانمون هم اینه؟ مدت ها حالا آیا استفاده از امکاناتی بود، چه مالی چه تدارکاتی که مجاهدین خلق در هول و هوش خودش داشت، از بازار گرفته تا دانشگاه تا خارج از کشور تا فلان، که از اون امکانات استفاده بکنه؟ چرا مدت ها کماکان به همین اسم مجاهدین خلق شما با اون که مارکسیست شده بودید ادامه فعالیت دادید؟ همونطور که قبلا هم گفتم، من کلا شخصا معتقد بودم که بایستی این سازمان جدا بشه، یعنی اعلام استقلال کنه از سازمان قبلی، حالا به چه شکلی به چه اسمی اونش مهم نبود. و اتفاقا اون بخش منشعب، مثلا بخش منشعب از سازمان مجاهدین خلق میملام، که بعداً تو کنفرانس 57 تصویب شد به وسیله مسئولین سازمان، به نظر من انتخاب نسبتا مناسبی بود. هم از یک سو تاریخچه سازمان میگفت، یعنی به هر حال این سازمان از مجاهدین اومده و بعد مارکسیست شده، و تا حدی میتونست به قول معروف اسم منطقی باشه. منتها در این فاصله بین 54 تا 57 به خاطر سیاست های رهبری مرکزیت سازمان که میخواست در واقع، یعنی سیاست های متناقض، از یک طرف میخواست سازمان یه جوری نشون بده که مثل اینکه همه سازمان مارکسیست شدن، از طرف بعدم که با اون تصفیه ها خب و تغییر مسئولیت ها، قطع روابط، خب خیلی مکانیسم های مختلف. از یه طرف دیگه هم مثلا میگفت ما یک هسته مذهبی داریم و میخوایم با اونا رو حفظ کنیم، هسته مذهبی که در رابطه است با سازمان، و ما اونا رو تقویت میکنیم که اینها به ادامه فعالیت بدن، و حتی هسته‌های مذهبی که خارج از سازمان بودن و با اینا وصل کرده بودن، وصل شده بودن. و اگه یادتون باشه تو بیانیه ایدئولوژیک حتی طرح جبهه واحد توده‌ای مطرح شد، یعنی پیدا بود که
از یک طرف یک گرایشی در مرکزیت که خودش رو در واقع بگه که من سازمان یعنی ما و با همون اسم منتها مارکسیست، و فشار از پایین از جهت‌های مختلف از جامعه و فشار در اون تشکیلات مجبور بود که اینها رو به یک شکلی تعدیل کنه و طرحهایی مثل همین هسته مذهبی و مسئله تشکیل جبهه واحد توده‌ای که خب هم حتی بعضی از مذهبیونی که از سازمان جدا شده گفتن شما بخواین هسته درست کنید اول به خود ماهار رابطتون رو با ما درست تنظیم کنید قبل از اینکه بخواین هسته دیگه ای درست کنید. مجموع این تضادها باعث شده بود که ما تا 2 سال علارغم فشارهایی که به خصوص از داخل کشور، اینا البته بعداً برای ما روشن شد که مثلا چه انتقادهایی تمام بسیاری از اعضایی که حتی مارکسیست شده بودن به رهبری داشتن، به مرکزیت داشتن که شما این کاراتون کاملا متضاده و انتقادهای شدیدی داشتن. منتها خب به علت سری بودن مطلق، یعنی حتی در خارج ما نمیفهمیدیم. مثلا اون دفعه هم گفتم من نفهمیدم، به هر حال تراب مثلا مسئول من بود، یک بار تراب رابطهش با ما قطع شد و به جاش بعدن مثلا خود حسین احمدیان اومد، حسین احمدی اومد و به اصطلاح به ما ابلاغ کرد که سازمان مارکسیست شده، یعنی مرکزیت سازمان. منظورم این که یه همچین مجموعه ای بود. به هر حال ما به اضافه این که ما خب تو عراق تو اون کامپ نظامی در واقع یه جوری جدا بودیم از تمام، از هیچ چه خبر نداشتیم که چی میگذره، فقط جستگریخته مثلا از کسایی که بودن کنار ما، مثلا افراد دیگه که با ما بودن یه چیزایی میشنیدیم ولی خبر دقیقی وجود نداشت. در این مدت مسئله دیگه‌ای که پیش اومد که باعث شد که ما دیگه نتونیم توی پایگاه بمونیم، توافق صدام بود با شاه و سال 75 یعنی سال 54 که طبق اون توافق رادیوها و فعالیت‌های ما در عراق عملا متوقف شد، چون یک بند اون توافق عدم دخالت در امور داخلی دو طرف بود و طبیعتاً دو طرف به فعالیت‌های لااقل علنی اپوزیسیون پایان دادن و بعد از اون دیگه ما مجبور بودیم که از اردوگاه حتی از عراق خارج بشیم. بنابراین کل افرادی که چون بخش عمده مرکزیت خارج از کشور، مسئولین خارج از کشور سازمان تو عراق بودن، در بغداد بودن اون موقع، و اینا همه یا به فرانسه یا اروپا رفتن یا افرادی مثل من مثلا گفتم بریم سوریه فعلا. این بود که ما بعد از عراق رفتیم سوریه، مدتی تو سوریه بودیم تا تکلیف روشن بشه. البته بعدا متوجه شدیم که در تغییر و تحولات وسیعی در سازمان خارج از کشور صورت گرفته و مسئولین همه جابجا شدن و مثلا من در سوریه، خب در سوریه ما خب یک وضعیت سختی داشتیم چون تقریبا مخفی باید زندگی میکردیم، چون اولا دولت سوریه رابطه خوبی داشت با رژیم شاه و احتمال دستگیری و تحویل و تحویل دادن هم وجود داشت، بنابراین ما شدیداً مخفی زندگی میکردیم. منتها خب همچنان از پاسپورت ایرانی استفاده میکنیم، میتونستیم تا 3 ماه بعد از ورود به سوریه اونجا باشیم و
اینو بعدا خود ما با یک شیوه هایی این 3 ماهی تمدید میکردیم که از قانونی مشکلی با دولت سوریه نداشته باشیم. بعد طریق سوریه، خب بعضی رو از راه های مختلف میشد، از طریق خود با شناسنامه فتح میشد به لبنان رفت، رفت آمد کرد و راه های مختلفی بود برای اینکه بین لبنان و سوریه در تردد باشیم. بنابراین از سوریه، خب ما این مدتی با چند تا از رفقایی که تو اردوگاه با ما بودن و دیگه ای که توی خونه ای در دمشق بودیم، منتظر بودیم که وظایفمون، وظایف جدیدمون روشن بشه. که بعد اتفاقا یک سفری من به افغانستان رفتم به همراه همون رفیقمون محمد یقینی، که اون رفیقمون مسائل افغانستان و امکاناتی که در افغانستان بود و یک گروهی، یه تشکیلاتی ما داشتیم، یعنی رفقای افغانی که با ما همکاری میکردن و مسائل مرزی و اینا رو به من منتقل کرد. که بعدم محمد یقینی برگشت ایران و همونطور که قبلا گفتم متاسفانه ترور شد به وسیله رفقای دیگه، چون بهش نمیدونم به چه دلیلی مشکوک شده بودن. خب اینه، اینجا وایسینگ ما یه مکسی روی این تصفیه ها بکنیم، ولی خب اینجا به بینندگان بگیم که به دنبال اون قرارداد معروف به قرارداد الجزایر میان عراق و رژیم شاه، زمینی که سر شط العرب و اروندرود به اصطلاح توافقی رسیدن، به اصطلاح در حاشیه این توافق هم یک سری مسائل سیاسی هم بود که رژیم شاه از حمایت از کردهای بارزانی دست برداره و اونورم عراق به اصطلاح چیه دیگه، جلوی فعالیت اپوزیسیون حالا یا فدایی یا مجاهد یا بخش مارکسیستی هرچی که اونجا بودن رو بگیره و بعد این ترتیب به اصطلاح دوران حضورتون در عراق پایان گرفت و اون رادیوهایی که اونجا بود از اونجا برنامه پخش میکردن هم تعطیل شد. خب در ما میدونیم که بر رو عده ای از اعضای مجاهدین خلق چیکار کردن؟ مقاومت کردن در ارتباط با تغییر ایدئولوژی، درست؟ و مثلا دو تاشون خیلی معروفن دیگه، مجید شریف واقفی و صمدیه لباف. حالا شما این محمد یقینی رو هم میگید، ولی به آیا محمد یقینی رو هم به خاطر عدم تغییر ایدئولوژیک تصویر کردن؟ چرا؟ بعد یک ملاقاتی هم بود، اگه نوارش هم موجوده هنوز به مصابه یک سند تاریخی، میان تقی شهرام از طرف بخش مارکسیستی مجاهدین خلق و حمید اشرف از رهبری سازمان شکای فدای خلق، که در یک خانه با هم صحبت میکنن فلان میکنن و اونجا هم حمید اشرف انتقادات تندی به تقی شهرام میکنه که نوارش هم موجوده، که بس این بود که آیا زمینی وجود داره برای وحدت یا حتی تشکیل جبهه متحد مثلا میان این دو سازمان و اینا، این صحبت ها مثلا چیه، رایزنی های انجام میشه. در مورد خود چند چون این تصفیه های فیزیکی که باش باید مثل یک جنایت برخورد کرد، البته مسبوق به سابقه هم هست، اگه شما یادتون باشه احمد شاملو شعری رو که برای خسرو روزبه سروده بود بعدن پس میگیره وقتی متوجه میشه که لنگرانی رو به دلیل اطلاعات وسیعی که از حزب توده داشت و کناره گرفته بود، از ترس اینکه این اطلاعات به دست رژیم شاه نرسه، مثلا توسط خب تیمی که میگن تحت رهبری خسرو روزبه بوده مثلا چیه ترور میشه، که بعدا احمد شاملو میگه که من برای جنایت شعر نمیگم. تو مجاهدین به چه صورت بوده و دلایلش رو، ریشه هاش رو از دید شما چی بوده بود؟ ببینید، هم سازمان مجاهدین و هم رفقای فدایی
یه سری تصفیه های امنیتی به اصطلاح داشتن، یعنی چون فکر میکردن یا مشکوک بودن به یکی که ممکنه با ساواک همکاری کنه، اونو از بین میبردن. حالا اینم به نظر من اینم قابل انتقاده، چون راه های مختلفی وجود داشت برای اینکه مشکل امنیتی رو حل کنن. یکیش مثلا این بود که یکیش حالا به هر شکلی که اولا اطلاعات افراد حداقل باشه که نتونن کمترین ضربه رو بتونن بزنن، و دومی راهش هم این بود که یا بفرستن به خارج یا به هر راه های وجود داشت برای جلوگیری از این. و در درون سازمانم حتی ابتدای کار و حتی در بیانیه ایدئولوژی که بعدا منتشر شد، عملا یک جوری مرکزیت هم به عنوان خائن در سازمان، خب معنیش این بود که میخواد با ساواک همکاری کنه مثلا، خب لو بده، خب خیلی ظاهر و صلاح هم بود به قول معروف اون موقع. و ولی در واقع علاوه بر این پوشش، مسئله این بود که خب خیلی از همین این رفقایی که کشته شدن، اینها واقعا میخواستن مبارزه کنن، اصلا مسئله ساواک و لو دادن و این مسائل مطرح نبود. برعکس، چون حاضر به تغییر ایدئولوژیک نشده بودن تصفیه شدن، و خب این به نظر من خیلی وضعیت رو بدتر میکنه. این واقعا دیگه و به خصوص اینکه بعد انعکاسش در جامعه و سوء استفادهش به وسیله نیروهای مذهبی که یک باره از سمپات و هوادار تبدیل شدن به مخالفین سرسخت، و یک موجی در جامعه و در خارج از کشور به راه افتاد علیه سازمان که اینا کمونیست های مسلمون کشن و همه کمونیست هم همینجور هم. یعنی این تبلیغات ضد کمونیستی وحشتناک اینا به راه انداختن تحت عنوان اینکه اینا رفقای خودشون رو کشتن و اگه اینا به قدرت برسن همه رو خواهند کشت. بنابراین و طبیعتا ساواک هم رو این خیلی فعال بود رو این داستان، چه در زندان ها و چه در خارج از زندان ها. و مسئله بنابراین خیلی پیچیده تر از این. در مورد رفیقمون یقینی من گفتم، رفیقمون حتی مسئله مذهبی نبود، حتی فنی هم نبود، یعنی به مفهوم امنیتی هم نبود. برعکس، دلیلش من ببینید اونها، من اتفاقا یه سری قبل از این مصاحبه یه سری کتابایی که در مورد سازمان مجاهدین سابقش منتشر شده که اکثرا منابع ساواک سابقه، یا بازجویی هایی که مثلا از وحید افراخته شده و کسای دیگه‌ای که در خاموشی وحید افراخته و کسای دیگه که به هر حال زیر شکنجه، و بازجویی که خود این رژیم کرده و مستندشون اکثرا ایناست. ولی خب در فهوای اینا میشه فهمید که مثلا یک کسی که در خارج بوده میخواسته برگرده، اون رفته ایران، میفرستنش مثلا کارگری، بعد با مرکزیت اختلاف پیدا میکنه میخواسته برگرده، اتهام مثلا محمد یقینی این بوده که این با این همکاری کرده و این امکان فرار اونو فراهم کرده از ایران. خب اینا مسائلیه که هنوز کاملا روشن نیست، چون محمد یقینی در این حال که اولا که خب مذهبی همونطور که من تا اونجا که من یادمه، چون باش همسفر بودیم، خب مذهبی اگه بود خب نماز میخون، اصلا از این صحبت ها نبود. حتی با منم صحبت میکنم میگم نه من دیگه مذهب با مذهب دیگه کاری ندارم، ولی از اون برم رو مسائل مارکسیست هم نشده بود. یکی این مسئله بود، یکی هم این که خب بعدم شخصی بود خیلی بهش میگفتن مسئول جعل سازمان، یعنی تمام امور فنی جعل و عبور از مرز و یک به تنهایی امکان عظیم وسیعی بود. و اینا احتمالاً اینجور که من متوجه شدم ترسشون این بود که مثلا محمد یقینی با اون شخصی که از
ایران خارج شد و برگشت به اروپا، اینها با هم مثلا یه شاخی بشن در مقابل مرکزیت یا برن یه تشکل دیگه ای را بندازن و به این شکل. و این بود که به وسیله سیاه‌کلاه ترورش کردن توی خونه‌ای که خونه بهش میگفتن خونه فنی جعل، جعل و مثلا پاسپورت‌های مختلف و اینا تو اونجا انجام میشد، اونجا از بین بردنش. این اگه بخوایم به بروب ما میشناسیم، بخصوص بخشی از این دوستای مارکسیست شده مجاهدین خلق پس از انقلاب در تشکیل تعدادی از اونها در تشکیل سازمان رای کارگر هم مشارکت داشتن، زنده یاد حسین قاضی که عضو دفتر سیاسی بود توسط جمهوری اسلامی اعدام شد، یا رفقایی که همین حالا هم هستن مثل ابراهیم آوخ، تغییر روزبه، ناصر جوهری و اینا. خب اینا یک سیرشون که خب انتقاد داشتن. مسئولیت اصلی آیا مثلا به عهده همون رهبری وقت مثلا تقی شهرام، بهرام آرام اینا بود یا نه یک مسئولیت جمعی بود؟ یعنی یک سری تصمیم فردی بود که یک سری افراد تو رهبری گرفته بودن یا نه واقعا مثلا میشه گفت که مثلا تصمیم بخش قابل توجه از تشکیلات اون روز بود برای تصفیه یک سری افراد به هر دلیلی، یا عدم به خاطر عدم تغییر ایدئولوژی یا به خاطر ترس از همکاری با ساواک و لو رفتن اطلاعات و اینا. ببینید مرکزیت سازمان از تعداد محدودی تشکیل شده بود اون موقع، تقی شهرام بود، بعد جواد قائدی بود، قبلا بهرام آرام بود که درگیری شهید شد، و قبلش هم که خب رضا رضایی بود و آرام، این دوتا بودن. و بعد بخواد بعد از اون فراری که تقی شهرام کرد که خیلی صدا کرد، اتفاقا در زمان رضا رضایی تقی شهرام بالا کشیده شد و از اون موقع مرکزیت در واقع هم عملا دست تغییر بود. خب بعد از اینکه رضا رضایی هم شهید شد، عملا دست تقی شهرام، جواد قائدی و شریف واقفی بود، در واقع این سه نفر بودن. و در واقع کشتن شریف واقفی این تصفیه یکی از اعضای مرکزیت سابق. به همین دلیلم اتفاقا تو کنفرانس 57 انتقاد اصلی متوجه این دو نفر بود، تقی شهرام و احمد، رفیق احمد یا جواد قائدی، که حتی بعداً این رفیقمون از مؤسسین سازمان آرمان شد، آرمان سازمان مبارزه در راه آرمان انتقای کارگر. و بنابراین میشه گفت مسئولیت اصلی به عهده این دو نفر بود. و حالا بعد اگه به کنفرانس 57 رسیدیم که من هم تو اون کنفرانس شرکت داشتم به عنوان چون کنفرانس به این معنی که مسئولین شاخه‌های مختلف و بخش‌های مختلف باید جمع می‌شدن که تصمیم گیری کنن. سازمان بحران رسیده بود دیگه، نمیتونست دیگه پیش بره، اختلافات در درون مرکزیت. یه محمد طریقت هم بود، اینم یادم رفت که اون یه محمد طریقت و یکی دیگه بود که بعد از این تصفیه ها اصلا فرار کردن از ایران، رفتن به خارج، سوئد رفتن، کجا رفتن، به هر حال اصلا از ترس تصفیه. حتی محمد طریقت و یکی دیگه الان اسمش فراموش کردم، اینها هم گفته میشه که زمان آرام اینها هم بخشی از مرکزیت بودن و اینها فرار کردن. به این ترتیب در واقع البته مسئولیت اصلی به هر حال تقی شهرام بود، بمانه یعنی وقتی که تقی شهرام به خارج اومد اصلا با امکانات وسیع بسیج شد برای اینکه این امن بتونه بیاد بیرون از ایران و برای سازمان یک موفقیت خیلی بزرگ بود که اینو نجات دادیم، چون
از امنیتی خیلی وضعیت، اولا وضعیت داخل خیلی شدید، ساواک فشارش خیلی زیاد شده بود و دائم رفقا از ایران میگفتن که امکانات الکترونیکی اینا برای ما بفرستین، چون ما دائم خودمون رو در محاصره اسم میکنیم، فکر کنیم در دام ساواک، در تور ساواک هستیم. و با اون داستان خانگردی ها و اینا هم خب خیلی تشدید شده بود، به طوری که حتی یکی از پیشنهادات مرکزیت سازمان استراتژی عقب نشینی بود، عقب نشینی بزرگ، که یعنی دو طرح مطرح شد اون موقع، یا عقب نشینی بزرگ یعنی حتی اونای مسئولین شاخص برن خارج، یا فعلا موقتا همه فعالیت ها رو متوقف کنیم تا از زیر ضرب در بیاییم، و یه طرح دیگه بود که نمیدونم کدوم یکی از اعضای مرکزیت داده بود، انجام عملیات بزرگ در حد مثلا ترور شاه، که خب این طرح به نظر با مخالفت روبرو شد و تدارک برای بیرون کشیدن بعضی از رهبران و مسئولین شناخته شده اون عملا در دستور قرار گرفت، و همین دلیل بود که بعضی از اعضای مهم سرشاخه ها و اعضای مرکزیت به خارج منتقل شدند و در نهایت خود سعید در شهرام هم اومد خارج. خب شما در گفتید از عراق که بعد از اون توافقنامه الجزایر مجبور شدید برید سوریه، و اگه اشتباه نکنم بعد از اون رفتید یمن، و اونجا شما با یک خانوم عرب هم ازدواج کردید. در این در مورد خود ادامه سفرتون و اقامتتون در طبیل، البته گفتید یک بارم با محمد یقینی اومدید افغانستان، و بعد کی شما رفتید یمن و به چه دلیل رفتید یمن؟ من فکر کنم سال 55 بود که به یمن رفتم، الان دقیق الان تاریخ ها دقیق یادم نیست. من با توجه به اینکه تو اولا که تو پایگاه با فلسطینی آشنا شدم از نزدیک، بعد به حال زبان عربی هم صحبت میکردم، خب و اون موقع تراب هم عملا نمیدونم از مسئولیتاش نه اینکه خلع شده بود ولی در زاویه قرار گرفته بود، یعنی یه گوشه گذاشته بودنش. البته من اون موقع خبر نداشتم، بعدا شنیدم که به ترکیه تبعیدش کرده بودن و هم تراب هم پوران در اونجا بودن. بنابراین من بدون اینکه خبر داشته باشم یک باره تمام مسئولیت هایی که قبلا به عهده رفقای دیگه مثل تراب، مثل مرتضی خاموشی و بقیه، حتی محمد یقینی بود، عملا به عهده من گذاشته شد. اولین سفرمون به یمن جنوبی بود، یمن اون موقع یمن دموکراتیک، و اونجا رفیقمون مرتضی خاموشی به روابط و مسئولیت های اونجا رو ما منتقل کردن، و اونجا البته مرتضی با خانومش حوریه بازرگان اونجا با هم بودن که بعد از اونجا برگشتن به ایران، یعنی اکثر این مسئولین هم برمیگردوندن ایران برای بررسی دوباره. در عدن ما خب یه تنها اولین کشوری بود که ما رابطه در واقع دولتی با اونا داشتیم، البته پوششش کمک ما به جبهه خلق برای آزادی عمان بود که توافقاتی قبلا کرده بودیم با اونا، ما همکاری رادیویی داشتیم، همکاری های مختلف مثلا تو مدارس انقلاب، البته اون مقطعی که
من برگشتم در واقع متاسفانه مقطع عقب نشینی و شکست جبهه خلق و آزادی عمان بود که به تدریج مناطق آزاد شدهشون رو دست دادن و مجبور به عقب نشینی به خاک یمن شده بودن، که معروف بود به جنبش زفار که ارتش شاهنشاهی مأمور رضا پهلوی هم برای نجات دیکتاتور سلطان قابوس کلی هم لشکر و ارتش و نظامی فرستاد اونجا، که کلی هم از این نظامیان ایرانی اونجا کشته و زخمی شدند. در واقع عامل مهم شکست جنبش زفار خود ارتش به اصطلاح شاهی بود، یعنی همین نقدی را که الان سلطنت طلبها به جمهوری اسلامی دارند که دیکتاتور بشار اسد رو نجات دادن از سقوط، همین کار رو مأمور رضا پهلوی با سلطان قابوس کرد. بله دقیقاً. یعنی اتفاقا اون رادیویی که ما مشترکاً داشتیم روزی 10 دقیقه با رفقای عمانی در واقع برای خطاب قرار دادن نیروهای مسلح ایران توی زفار بود، توی عمان بود، که نیروهای ایرانی و نیروهای زبده، نیروهای کماندو و رنجر ایرانی رو فرستاده بودن اونجا با تجهیزات کامل در کنار ارتش انگلستان و خود ارتش عمان بر ضد جنبش عمان و البته زفار میگفتن، چون مناطق آزاد شده عمدتا در زفار بود، یعنی بخش جنوبش غربی عمان و هم مرز با یمن جنوبی، به همین دلیل به غلط گفته میشد انقلابیون زفار، در صورتی که همه از همه جای عمان به قول معروف توش بوده، منتها چون منطقه آزاد شدهشون در زفار بود، در منطقه زفار بود بهشون گفتن زفار. به هر حال ما اونجا علاوه بر ارتباط با این رفقا یک سری امکانات دیگه ای هم داشتیم، مثلا برای اولین بار ما صندوق پستی داشتیم، یعنی از خارج میتونستن همه با ما مکاتبه کنن، حساب بانکی داشتیم که رو از هواداران میتونستن کمک مالی بفرستن و میفرستادن، و یک سری تسهیلاتی یمنی ها در اختیار ما گذاشتن، البته اونو انقدر از نظر مالی فقیر بودن که چیز زیادی برای ارائه به ما نداشتن، و بنابراین ما و یه دفتر هم داشتیم اونجا، که دفتر البته یه خانه بود اجاره کرده بودیم، اجارهش هم میدادیم، یه ساختمونی بود که ساختمون 2 طبقه بود که ما بودیم طبقه همکف، ما بودیم همسایه روبروی ما جبهه آزادی بخش اریتره بود، و طبقه اولمون جبهه دموکراتیک برای آزادی فلسطین بود، که خب اونها خیلی فعال بودن، روابط وسیعی داشتن با دولت یمن جنوبی، و این امکانات به هر حال در اختیار ما بود، به اضافه اینکه برای اولین بار برای ما این فرصت پیش اومده بود که با تمام نیروهای انقلابی و مترقی در منطقه ما رابطه برقرار کنیم، چون همه اکثر اونها در یمن یا دفتر داشتن یا به عنوان تحت عناوین مختلف معلم، به اصطلاح مهندس، دکتر، اینا اونجا کمک میکردن به دولت یمن و فعالیت سیاسی داشتن، به اضافه خب خود فلسطینی مثلا جبهه خلق برای آزادی فلسطین، جورج حبش و حتی بخش دیگه این سال بخش بودی حداد، به اضافه رفقای مختلف عراقی، یمن شمالی، بحرینی، همه، یعنی یک فضای جالبی بود، یعنی واقعا میشد گفت انترناسیونالیسم واقعی، به اضافه اینکه ما جلسات ماهانه داشتیم با تمام این جنبش ها و با هم مبادله، البته خب من اون موقع جوان 22 ساله بودم، 22 ساله میتونم، ولی خب خیلی به هر حال زمانی در یمن
برحال گرایشی از چپ حداقل در اون یمن جنوبی، جمهوری دموکراتیک خلق یمن اسمش بود فعال بود. الان یمن به چی روزی افتاده؟ بله جهاب و انصار الله و اون و مرتهای عربستان و امارات و جالب جالب قهقر. البته به هر حال یمن جنوبی به عنوان تنها کشوری در منطقه به وسیله کمونیستا اداره میشد، خب خیلی مهم بود. البته خب ما با دولت یمن و حتی حزب حاکم من رابطه داشتم، باشون بحث داشتیم راجع به مسائل مختلف، میشد صحبت میکردیم مسئله دموکراسی و مثلا چجوری شما چون سوسیالیسم در یک کشور فقیر مثل یمن به این آسونی ها. ولی خب پیشرفت ها و واقعا پیشرفت های اجتماعیشون قابل توجه بود، مثلا حقوق در رابطه با حقوق زنان حقوق عجیب و غریب، یعنی یک امتیازات ویژه به زنان حتی بیشتر از مردان، یعنی همچین حالتی بود که برای من خیلی جالب بود که مثلا حتی حالا این وسط مثلا ما یه خانومی توی رادیو با ما همکار بود و ما میدیم هر دو سه ماه یک بار این حلقش عوض میشه. داستان چیه؟ میگو اینجا در یمن یه قانونی وجود داره اگه زن و مرد با هم اختلاف کنن، اختلاف پیدا کنن، مرده باید باشه بره، همه چیز مال زنانه. گفتم خب، گفت من میگردم یه کسی که یه کمی بعضش خوبه پیدا میکنم باش ازدواج میکنم، بعد خب به هر حال اختلاف پیش میاد، اختلاف طلاقش میدم بره صاحب اونجا میشم. گفتم خب خیلی دیگه خیلی فرصت طلبانه است این داستان، ولی خب به هر حال یه همچین قوانین عجیب و غریبی. گفتم خب و یا به هر حال مثلا اختلاف طبقاتی رو اصلا نمیشد دید، یعنی همه در واقع در یک سطح زندگی میکردن. خب این امتیازات بود و متاسفانه نه کمکی بهش میشد یمن. حتی من یه فرصتی پیدا شد یه جشنی، چون این جنبش آزادی بخش گاهی جشن میگرفتن، خب ما رو هم دعوت میکردم شرکت میکردیم و این جبهه دموکراتیک یک رقابتی داشت که میخواست خودش رو به عنوان حزب کمونیست فلسطین جا بندازه که به شوروی خیلی نزدیکتره. این هر موقع مسئولینی از شوروی می آمدن دعوت میکرد و اینا و ما رو هم یه بار دعوت کرد، چون همسایه هم بودیم اون پایین میدیدیم یکی میاد کی میره و ما رو معرفی کرد به یکی از اعضای پولیتبروی حزب کمونیست شوروی، گفت این رفقای ایرانی هستن همسایه ما. خلاصه شروع کردن یکی با ما بحث صحبت کردن اینا. من طبق اون روال همیشگی فوری گفتم شما چرا به این رفقای یمنی کمک نمی کنید؟ هیچی ندارم. گفت یعنی چی هیچی ندارم؟ گفتم با اینا اصلا میوه نمیدن یعنی چی غیر از میوه های معمولی، حتی پرتقال نخوردن تا حالا، سیب نمیدونن چیه، فقر با فقر مگه میشه اینجا که و شما فقط کمک نظامی، فقط بندر عدن که به هر حال یه بندر تجاری مهمی بوده قبلا زمان حتی انگلیس ها، الان تبدیل شده به بندر ناوگان دریایی شوروی. واقعا چون کنار همین بندر عدن که ما میرفتیم میدیدیم که ناوشکنای شوروی هفتش تا مستقر آماده، چون بابل مندب بود دیگه، شوخی هم نبود، قبلا بابل مندب الان چیزم هست دیگه. شما این موضوع آشنایی با یک خانوم در یمن و بعد ازدواج اولتون، اون چجوری بوده موضوع؟ موضوع به این شکل بود که ما اتفاقا از جمله کسایی که رفیقمون مرتضی به من معرفی کرد و اصرار داشت که حتما باشون صحبت کنم، یک رفیق عراقی بود که وابسته خودش رو از رهبری از اعضای قیاده نه کمیته مرکزی، بعد که قیاده که کمی با اختلاف نظر داشتن با رهبری حزب،
اونو ما معرفی کرد و ما با هم خیلی دوست شدیم و از طریق اون بعداً با خانومش و خواهر خانومش آشنا شدیم و رابطه خیلی نزدیکی برقرار کردیم. به اضافه اینکه خب عراقیا به خاطر نزدیک بودن، نزدیکی جغرافیایی و خب سابقه‌ای که من داشتم تو عراق، خب ما خیلی نزدیکتر بودن، خیلی مسائلمون شبیه‌تر بود تا مثلا بقیه و این رابطه تکامل پیدا کرد و من به تدریج با همین همسر سابقم آشنا شدم و بعد خب این رابطه‌مون به ازدواج کشیده شد. البته خب کاری کاملا خیلی از نظر سازمان اون موقع غیر تشکیل، ولی خب من به سازمان خبر دادم و سازمانم ابتدای امر خب مشکل پیدا کردم با مسئول مرکزیت خارج از کشور. و اتفاقا جالب بود که اون موقع همین این رفیق ما محبوبه رفعت افراز اونجا گوینده رادیو بود و ایشون برعکس این مزخرفاتی که اینا میگن که مذهبی بود و اصلا مارکسیست نشده بود، ایشون مارکسیست تو برنامه های رادیویی رو هم مینوشت هم میخوند. خب برنامه های مشخص بود برنامه چی و ایشون و من البته از روانی مشکل شدید داشت، از ایران حتی، به اضافه اینکه از خانوادگی مشکل داشت و اون رفیقمون رفعت افراز هم قبلا در سفال کنارش بر اثر بیماری مالاریا فوت کرده بود و اینها باعث شده بود که افسردگی شدیدی داشت. ولی خب وقتی که حالش خوب بود خیلی فعال خوب کار فعال وظیفه‌ش مسائل همین به خصوص مسائل رادیو به عهده ایشون بود انجام میداد و مشکلی نبود. ولی خب همین این جلسات مثلا ما هفته یک بار ما با همین جنبش آزادی بخش جلسه داشتیم، جلسه که چه عرض کنم روزای جمعه ساحل زیبای عدن می رفتیم برای شنا همگی، به اضافه اینکه خب من یک اونجا مجبور شدم یه ماشین بگیرم چون بدون ماشین خیلی مشکل بود رفت آمد توی اون. و تا حدی هم همین رابطه این بود که این رفیق اون یک پرونده سنگینی برای ما تشکیل داد، فرستاد مرکزیت و قرار شد که مرکزیت به کار ما رسیدگی کنم به اصطلاح مرکز خارج از کشور، که بعداً خب کلی بحث شد راجع به این مسائل و خب ما قبول کردم که خب کار به اصطلاح تو سنت تشکیلاتی هم چیزی وجود نداره نداشت. و جالب این که علیرغم انتقادهای شدید رفیق مسئول خارج از کشور، اون موقع تازه رفیق تقی شهرام اومده بود خارج، تقی شهرام کاملا از من پشتیبانی کرد. حالا دلایلش حتی بعدم متوجه شدم که این پشتیبانی هم بدون دلیل نبوده و این مسئله برعکس اون چی که من فکر میکنم. البته من مسائل رو ریشه ای گفتم بشینیم حل کنیم، نظر شما اصلا راجع به رابطه زن و مرد چی؟ ما مثلا مارکسیش میگه هنوز اگه ما هنوز مذهبیم خب ببینیم در رابطه با اسلام وقتی میگیم نه در واقع یه مقدار مثلا کلا چپ ایران به ویژه زمان شاه، حالا باز تو مجاهدین خوب بود، کلی ازدواج صورت گرفت، اصلا توی سازمان های مثل سازمان شیگاه فدای خلق که اصلا ازدواج اینا ممنوع بود، عملا ممنوع بود. و بعدم خب یه دلیل مثلا فنی امنیتی می آوردن که خب چریک بیشتر از 6 ماه یک سال عمر نمی کنه دیگه ازدواج خب چی رب داره؟ شما چرا مثلا چریکای آمریکای لاتین میدونستن هم که دارن مبارزه میکنن ممکنه کشته بشن، عشق عاشقی هم اونجا برقرار بود. یا در دوری جنگ داخلی پس از انقلاب اکتبر گارد سرخ داشت با گارد سفید می جنگید، هم می جنگیدن هم بساط عش و نوش و رقص و پایکوبی و عشق و عاشقی هم به اصطلاح چیه برقرار رمان هایی که نوشته شده از اون دوران تو به وضوح می دید. در واقع چپ ایران هنوز اون رسوبات مذهبی به اصطلاح سنگینی می کرد و برای خودش هم توجیهاتی هم
میتراشید اینا. هرچند باز تو سازمان گفتم مجاهدین خلق ما شاهد چندین ازدواج بودیم، ولی تو حتی سازمان هایی که از اولش هم چپ بودن از این خبرها نبود و اینا. بنابراین ازدواج شما صورت گرفت. اسم ایشون چی بود؟ هدا. هدا؟ هدا هنوز هم هستن. بله. هدا خب با هم نیستیم. بله. شما آره. شما از ایشون فرزندی دارید؟ بله پسر. پسر. بسیار عالی. و بعد حالا اونو بعد میرسیم که کی بعد جدا شدید و اینا. ما الان به این مسئله بپردازیم. شما چون قولش هم دادیم به بینندگان، کی به پدرتون آیت الله طالقانی در ایران خبر دادید که شما دیگه مسلمان نیستید، مارکسیست هستید، و واکنش ایشون چی بود؟ نحوه اطلاع دادن به چه صورت بود؟ واکنش ایشون به سایر اعضای خانواده از اعظم گرفته تا دیگران؟ بله، ما البته ما مستقیما با ایران که رابطه نداشتیم، اصلا نمیتونستیم رابطه برقرار کنیم مستقیم. من خب موقعی که در عدم بودم به حال این مسئولیت ها رو انجام میدادم، باید هر چند ماهی میامدم پاریس گزارش میدادم به مرکزیت سازمان. در همون حیث و بیس به اصطلاح تحول ایدئولوژیک و اون داستان ها، این رفیقمون مسئول خارج از کشور محمد یزدانیان، رفیق ایوب، گفتش که میدونیم فشار رو ما خیلی بالاست، چه در داخل چه در خارج، و رو پدرت هم خیلی فشار، این آخوندها تو زندان و اینا خیلی فشار آوردن، تو به هر حال تجربه خودتو که تو چه تو پایگاه چه خارج از خونه های تشکیلاتی که بودی برای پدر بنویس، تا این تبلیغات مسمومی که اینا را انداختن و به اصطلاح افشا کنی. گفتم باشه، خب من مثلا تو خب عملا یه نوع در واقع هم توصیه بود هم به یک معنا یه نوع وظیفه تشکیلاتی. گفتم بسیار خب می‌نویسم، و واقعا البته به من نگفتن که قصد انتشار این نامه رو دارن، گفتن تو بنویس ما از طریق خودمون از کانال خودمون به دست ایشون میرسونیم. گفتم بسیار خب، من اون نامه رو نوشتم و بخش عمده نامه واقعا خب تجربه خودم بود، و به حال من خب تو خانواده شاید نزدیکترین بودم به پدرمون از نظر فکری، و یه پروسه رو با هم دنبال که حتی اعظمم بود، خارج از انصاف نگی، اعظمم بود خب به شکل دیگه، و من این تجربه رو به قول معروف به صورت نامه برای پدرمون نوشتم که بعداً خب به وسیله سازمان در نشریه مجاهد نامه منتشر شد. البته خب من گفتم قرار نبود این نامه منتشر شد، ولی خب شد دیگه. منم به هر حال تو اون فضایی که واقعا خب کسایی هم که شروع کردن حمله به سازمان چه در خارج چه در داخل، انقدر افراد عجیب و غریب بودن، یعنی کسایی بودن که مثلا از قبل بعضی هاشون روابط خیلی خوبی با سازمان داشتن، به یک باره یه روابط هیستریک، حالا یه موقع انتقاد و خب حقشونه میتونستم، ولی حملات مثلا خب همین مثلا بنی سعد برداشت کتاب جزوه منافق رو نوشت، اولین بار اون به ما گفت منافق، به سازمان مجاهدی نه تنها ما و همه کسایی که از قبل از سازمان مجاهدی مذهبی حتی حمایت میکردن چه در زندان ها چه در خارج از زندان ها، و شروع کم انتقاد از کل دستایی که قبلا حتی جرئت نمیکردن، همین مثلا رفسنجانی مثلا اومده بود بیروت چند روز منتظر نشسته بود که یه قرار بگیر از تراب، یعنی اینقدر برایشون رابطه با سازمان مهم بود. و خب این فضا یک باره تغییر، البته خب بخشش ناشی از همینایی که صحبت همین به هر حال
جنایاتی که شد، به هر حال من اسمشو جز جنایت چیزی نمیذارم، چیز دیگه ای نمیشه گفت بهش. ولی خب بدون توجه به تمام مسائل دیگرش و بدون توجه به موضع قبلی خود اینها که شهیدن دفاع میکردند، شروع کردن به حمله و تا حد حتی تو زندان ها سال 54 اگه یادتون باشه مسئله فتواها رو در منتشر کردن، مجاهدین کمونیست ها رو نجس تونستن. و البته به نظر من و به خیلی از زندانی که اون موقع هم بودن، این با تشویق ساواک صورت میگیره. ساواک واقعا از این داستان حد اکثر استفاده رو کرد، یعنی خیلی از این مذهبی های همین امثال عسکراللهی و لاجوردی و اینها رو اول آوردنشون یک توبه‌نامه علنی اعلام کردن، سپاس اعلی حضرت رو گفتن و بعد اینها رو از زندان ها آزاد کردن تا این فضای درون زندان رو به خارج از زندان منتقل کنن. و جالب اینی که این موضعی که زندانیایی که در زندان بودن، زندانی سیاسی، موضع مذهبیون سیاسی در سال 54 معیار گزینش در جمهوری اسلامی بود. یعنی تمام کسایی که موضع گیری کرده بودن علیه مجاهدین و چپ و طبیعتاً بخش منشعب، اینها یک معیار گزینششون موضع بر ضد این سازمان ها در اون موقع بود. و خب در چه این فضایی ما اون نامه رو نوشتم. البته خب بلافاصله عکس العمل مستقیمی از ایشون نبود، ولی بعدها شنیدم که وقتی تقی شهرام با پدرمون ملاقات کرده بود، گفته بود که پدرم پرسید، از من سوال کرده بود، گفته بود نه خوب و مسئله نیست و اینا، نگران من بود. و اون موقع پدرم گفته بود اسم سازمانتون چی میخواییم بذارید، مسئلهش این بود. به خوب حالا مارکسیست شدید بگه اسم سازمان چی. این البته اینها رو من بعدا توی اسناد ساواک که بعد منتشر شده، این اسناد منتشر شده و بازجویی هایی که از حتی اسناد که میگیم بیشتر بازجویی هاست، تا چه حد قابل اتکاست بازجویی ها اون خودش قابل بررسیه. بس یعنی واکنش منفی که مثلا داشته باشه بگه که پس من تو رو، بعضی ها از این خانواده هستی میگه محروم الارث میکنم، من تو رو دیگه برد اینا، یعنی یعنی براش مثلا یک چیز انگار نرمال بود. ببینید من بلافاصله که نتونستم عکس العمل ایشون رو بلافاصله نفهمیدم، بعدها یعنی بعد از اینکه ایشون از زندان آزاد شد، اولا من بهشون زنگ زدم تبریک گفتم آزادیشون رو و یک کمی با هم راجع به مسائل انقلاب بحث کردیم، چون درست آبان 57 بود، درست قبل از انقلاب. و بعد گفت اون داستان نامه و اینا چی بود، گفتم خب حالا میایم با هم صحبت میکنیم. و بعد با هم رفت قبل، درست قبل از انقلاب، درست قبل از شبی که خمینی روزش بعدش اومد، رفتیم منزل خواهرمون، پدرمونم اومد و من گفت حالا تو خودت کمونیست شدی، اولا چرا اعلام کردی؟ و تازه منم میخوای کمونیست کنم. خب برای من خیلی جا گفتم که خب ما به آرزو دوم من توجه نشدم، گفت که اگه کمونیست شدی پس چرا منو چیکار کردی؟ میخوای منو هم کمونیست کنی، یعنی نه تنها خودت، حالا منم، چون من گفته بودم، گفتم به هر حال ادامه این راه چیزی جزی نخواهد بود اگه بخوایم پیش بریم. البته خب این بخشش خب خیلی به هر حال این انتقاد به من وارد بگیم، این انتظار از اون، حالا خودم شدم تجربه خودم یه مسئله است،
ولی این انتظار که کسی بعد از عمری در لباس روحانیت کمونیست بشه، خب خیلی از اون حرفایی بود که خب من اون انتقاد قبول داشتم، گفتم من تجربه خودم گفتم. حتی پدرم ابتدا اینقدر از یه نظر عصبانی بود و میگفت این کار، این ضربه حتما ساواک پشتش بود، یعنی نفوذ ساواک بود تو سازمان، یک سازمانی رو که اینقدر مثلا نفوذ داشته، اینقدر تو جامعه به هر حال محبوب بوده، اینجوری بهش ضربه زد. گفتم نه، نفوذ ساواک من قبول. من ساعت ها نشستم براش توضیح دادم و بعد تجربه خودم رو گفتم و اینکه خب یه سری مسائل رو بعدا ما فهمیدیم. گفتم به محض این هم که ما فهمیدیم، خب من موضوع گیری کردم راجع به تصفیه ها. خب البته برای کمونیست شدن هیچ وقت دیر نیست، حتی هر کس در هر سنی در هر موقعیتی اگر به این نتیجه برسه که نظام سرمایه‌داری پایان تاریخ نیست و باید راهی جز برای بنای دنیای بهتر بهتره که بشه. منتها الان ما قبل از این که اصلا به خود انقلاب و بعد این صحبت‌هایی هم ایشون تو اون نماز جمعه تهران میکنن دیگه، به هر حال مجبور از یک طرف سابقه‌ای داشتن تو نهضت آزادی، جبهه ملی، مصدق، فرزندشون مثلا کمونیست شده بود و اینا، ولی از طرف دیگه برو خمینی او رو میگفت ابوذر زمان و امام جمعه تهران شده بود و بعد صحبت از جوجه کمونیستا تو اون نطقای نماز جمعه میکرد و اینا. به اونا ما میرسیم. شما خب تو یمن که ازدواج کردید تا کی یمن بودید و کی شما آیا به کشور دیگری رفتید یا بعد مستقیم اومدید ایران؟ نه، ما غیر از یمن یک دفتر دیگه هم داشتیم در ترابلس لیبی. با ترابلس لیبی هم ما یک دفتر داشتیم که خب در لیبی کاملا وضعیت متفاوت بود. لیبی قذافی بود، یمن به هر حال یمنی بود که به هر حال چپ حاکم بود. در لیبی هم مسئولیتش به عهده من گذاشته، قبل از من کسی نبود و اولین بار من رفتم و اونجا رابطه ما کاملا دولتی بود، یعنی با دولت لیبی، چون دیگه مسئله عمان و اینا مطرح نبود، جنبش جبهه خلق و آزادی عمان که وجود نداشت تو لیبی. و لیبیایی ها خب میخواستن دو ما کمک، هم ما هم فدایان، رفقای فدایی هم اونجا دفتر داشتن به اضافه جبهه ملی خاورمیانه که اونها از قبل از ما رفته بودن رابطه برقرار کرده بودن. و حتی بعدها من دیدم قرضی و اینا هم رفته بودن، محمد منتظری، اینا همه به خصوص از سال 57 با لیبی به عنوان به هر حال دولتی که با رژیم شاه درگیر بود و حاضر بود به اپوزیسیون ایران کمک کنه رابطه برقرار کرده بودن. خب ما یک دفتری داشتیم در لیبی، مثلا من یادمه ما یک ساختمونی رو اختصاص داده بودن به جنبش های آزادی بخش غیر عربی، یعنی ما به هر حال غیر عربی بودیم و تو این ساختمون خب انواع و اقسام جنبش های از کنگره آفریقای جنوبی وجود داشت، جنبش ضد آپارتاید، تا مثلا آمریکای لاتین، همه بودن، تا ایرلند شمالی، و همه اونجا دفتر داشتن. و اون خب البته اونم جالب بود برای من، اون از نظر اینترنشنالیستی خب بیشتر شکل دیگه ای داشت و فقط جالب این تجربه ای که ما در من شخصا به عنوان یک جوان و تجربه زیادی هم که نداشتیم، این من چه در یمن چه در لیبی واقعا خیلی چیزها یاد گرفتم، خیلی چیزها، یعنی برای من یک مثل اینکه یک دانشگاه متراکمی بود و از هر کدوم اینها سعی میکردم یه چیزی بیاموزم. چه در خب در یمن بیشتر جنبش های چپ بودن،
مثلا خب با جبهه خلق برای آزادی فلسطین خیلی نزدیک بودم، چون حتی روابط شخصی هم مهم بود، مثلا با رفقای عراقی خیلی نزدیک بودم، با کمونیستای عراق، با حتی کمونیستای سودان، با کمونیستای اتیوپی، و خیلی روابط متنوع و واقعا آموزنده، یعنی برای من خیلی آموزنده. در لیبی وضع فرق میکرد. در یمن ما با یک دولتی به حال طرف بودیم، دولت به ما نزدیکتر بود تا حزب، چون حزب به حال ما رو میذاشت توی کاتگوری ضد شوروی، چون میدونستن که ما طرفدار شوروی نیستیم. ولی دولت، جالب میگه دولت از ما حمایت میکرد، دولت یمن. اون البته حالا خودش داستان دیگه ایده، تضادهای درون یمن جنوبی. در لیبی خب قذافی اون موقع سعی داشت که اولا خودشو پان عربیستر از عبدالناصر جلوه بده، و با اون کتاب سبزش حتی میخواست بگه که ما چپتر از کمونیست هم هستم توی سری مسائل اجتماعی. حتی خب اون فرصتش اینجا کمه، اون خودش تجربه جالبی بود برای من، نوع چپگرایی قذافی خب خیلی آموزن، اونم خیلی جالب بود. خب شما که از یمن رفتید لیبی، آیا با همسرتون خدا خانوم رفتید یا چه صورت بود؟ نه، همسر من در یمن معلم بود و اونجا درس میداد. جالب اینه که خب دولت یمن خیلی دولت خیلی فقیر بود، دولت یمن جنوبی، کلا یمن دو کشور فقیر، چه شمال چه جنوب، الان هم جز فقیرترین کشورهای دنیا محسوب میشه، و اون موقع حتی زمان کمونیست هم این فقر، و حتی نمیتونستن کادر کافی برای مدارس نداشتن، آموزش معلم. با دولت کویت یه قراردادی بسته بودن، کویت گفته بود که شما معلم ها را استخدام کنید، حقوقشون رو ما میدیم. جالب بود این رابطه ای مثلا با کویت. و همسر سابق ما از جمله کسایی بود که با قرارداد بسم گفتن کویتی، تحت اون توافق نامه بین دو کشور، اونجا درس میداد، به اضافه اینکه خب هم خودش هم رفقای دیگه عراقی، همشون معلم بودن، مثلا سودانی ها، رفقای سودانی یا معلم بودن یا پزشک بودن یا مهندس بودن، به حال یه تخصصی یه چیزی داشتن اونجا و کار میکردن، و هم برای یمن خوب بود، هم برای خودشون، هم یه پناهگاهی بود برای دور موندن از سرکوب دولت ها. پس یعنی ایشون یمن باقی موند، بعد شما ولی اومدید یمن باقی موند، بعد برگشت عراق، اونجا دستگیر شد، یه مدت زندانی شد چون میخواست بره خانوادش، برای خانوادش خیلی، و بعدن اومدن، من که اومدم قبل از 57، قبل از انقلاب اومدم پاریس، ایشون اومد پاریس و بعداً اومد ایران. بعد اینکه من برگشتم ایران، ایشون هم برگشت ایران. بعد فرزند اولتون چه سالی بود دنیا اومد؟ سال 58. 58 بود. خب پس ما میرسیم به مقطعی که به اصطلاح شما لیبی بودید، اونجا دفتر داشتید، بعد که در ایران از سال 56-57 شعله های انقلاب گر گرفت، شما برگشتید ایران. دقیقا قبل از 22 بهمن برگشتید ایران یا بعد از 22 بهمن برگشتید؟ من قبل دی ماه. البته قرار بود زودتر برگردم، ولی چند تا مسئله باعث شد که به تأخیر بیفته. قانونی برگشتید با پاسپورت یا از راه زمینی و غیر قانونی؟ ما البته خودمون یک کنسولگری اون موقع داشتیم خودمون، یعنی ما از طریق حالا رفقای فلسطینی پاسپورت سفید ایرانی چاپ کرده بودن به وفور و ما هم میدادن، و خودشون هم استفاده میکنن از پاسپورت ایرانی، چون پاسپورت مناسبی بود برای تردد تو اروپا و ویزا گرفتن و اینا، مشکلی نداشتن. و به اضافه اینکه خب رفقا امکانات پاسپورتی دیگه هم بود که
بنابراین همه ما ترددمون با پاسپورت ایرانی ولی نه به اسم واقعی خودمون، پاسپورت جعلی ایرانی. و من با پاسپورت جعلی ایرانی برگشتم و همینطور که گفتم من علت تأخیرم یکی این بود که باید این امکاناتی که توی یمن و لیبی و جاهای دیگه بود با تحویل میدادم به رفقای دیگه، به خصوص رفیق تراب، چون رفیق تراب مونده بود آخرین کسی که بعد برمیگشت ایران. و بعد مهمترین چیز قبلش پاییز همون کنفرانس بخش منشعب بود که در پاریس تشکیل شد و منم شرکت کردم تو اون کنفرانس برای تعیین تکلیف وضعیت سازمان. و این با اون کنفرانس وحدت که قرار بود همه گروه های موسیقی، نه اصلا ربطی بود، نه این کنفرانس سازمانی بود، این کنفرانس سازمانی بود که در پاریس پاییز، نمیدونم دقیقا چه ماهی از پاییز بود، در همین پاریس تشکیل شد. رفقای از ایران به خصوص اومدن، خب یه سری رفقا هم که از قبل اومده بودن خارج، مثل خود رفیقمون سعید در شهرام، رفیقم ایوب از دانیان، احمد و علیرضا سپاسی، احتمالا آبان یا آذر 57، آبان آذر 57 فکر کنم، بیشتر آبان چون با بازگشت من یکم فاصله داشت. و خب اونجا هم به هر حال اختلافات خیلی شدید بود بعد از قبل از کنفرانس. و خب جالب این بود که این انشعابی که بعدن صورت گرفت قبلا به اشکال مختلف تو سازمان به وجود اومده بود. یعنی مثلا امیر رفیقمون احمد که نفر دوم مرکزیت، این برای خودش داشت جدا می شد که بعد آرمان رو تشکیل بده با یزدانیان و رفقای دیگه. و خب رفیق علی رضا سپاسی که از ایران اومده بود با روحانی، اون به اضافه سرشاخه‌های دیگه بعضی از مسئولین سازمان در داخل اومده بودن. فکر کنم یه 7-8 نفری در کل بودیم که کاملا مخفی، یعنی همدیگر نمی دیدیم به غیر از کسایی که خب می شناختیم. خب مثلا من با بین هممون چادر زد یه خونه خیلی عجیب و غریب، از اون کنفرانس های خیلی عجیب و غریب. و تو این جلسه تو کنفرانس در مجموع 7-8 نفر یعنی فقط شرکت داشتن؟ تقریبا 7-8 نفر، من فکر نمی کنم بیشتر بودن. مسئولین افراد مرکز، آره مسئولین بالا بودن. بله و منم چون به هر حال مسئول خاورمیانه بودم و بعدم خب یک به یک معنا خب مسئول رابطه ها بودم با سازمان های جهانی و با یمن با و به حال نظر داشتم، انتقاد داشتم. و خب من اون موقع حال نمیدونم چرا من مثلا، خب مثلا رفیق تراب نبود اونجا کنفرانس ولی من بودم و خب نظرم هم دادم. جالب این بود که خب البته من شخصا با رفیق تقی شهرام خیلی رابطه خوبی داشتم، چون از ذره معنیش و شخصیتش خیلی بر من جالب بود، پدیده خیلی جالبی بود علی رغم همه اون کارهایی که کرده بود. و تو این کنفرانس جالبه که این رفیق از من پرسید، همه بعد از اینکه بیلان کار مرکزیت داده شد و تمام کارهایی که شده بود به اصطلاح، رفیق شهرام از من پرسید، از هم یکی یکی پرسید، میگه خب با من باید چه کرد، من جرمم چیه؟ و من یادم صریح بهش گفتم، گفتم رفیق تو بهترین رفقای ما رو اعدام کردی، ایدئولوژیک هم اعدام کردی، ما که اعدام نداریم ولی حکمت اعدامه، من خیلی دوست دارم ولی حکمت اعدامه. با اینکه گفتم خب این کم، شما نمیدین ابعاد این، گفت نه شما از موج خورده بورژوایی وحشت بورژوازی وحشت زده شدید. گفتم نه این بحث این نیست، بحث پرنسیپه، بحث اصول اخلاقی کمونیستیه، تو چجور میتونی از این. و جالب این بود تقی شهرام به حال یه سخنران خیلی بارزی بود واقعا،
بعد از این که همه انتقادها بهش شد و بمبارون شد تو اون کنفرانس، واقعا سیبل تمام حملات تقی بود، علیرغم اینکه واقعا تنها او نبود، به یه شکلی همه ما به یه شکلی در این داستان مستقیم و غیر مستقیم شد، به خصوص رفیقمون احمد که خب معاونش بود در مرکزیت، نفر دوم مرکزیت. ولی خب این چنون افسرده شده بود و نمیدونستن، البته کنفرانس نمیدونستن واقعا با تغییر چه کنن. بعضی میگفتن خب برگرد ایران، خب اون موقع که هنوز رژیم شاه هنوز بود، خب اگه برمیگشت ایران مشکل امنیتی بود، میگرفتن با اون اطلاعاتی تمام ریز و جزئیات سازمان میدونست، یعنی همه رو میشناخت. خب یه همچی کسی اگه میافتاد دست ساواک ممکن بود تمام سازمان لو بده. و بعدم مشکل دیگه این وقت تو خارج بمونه، بعضی رو فقط میترسیدن که خب اینجا هم ممکن بره واقعا یه سازمان دیگه درست کنه، و میتونست، قابلیت شد داشت و میتونست، به اضافه یه سری هوادار داشت تو خارج و در این مونده بودن. و خب این کنفرانس به هر حال به اون نتایجش اعلام شد دیگه، اون بیانیه که بخش منشعب داد در واقع مرزبندی با اولا انتقاد از مرکزیت و کارهایی که مرکزیت به خصوص تصفیه های درونی، و بعد هم نفی مشی چریکی، اینها همه از نتایج این کنفرانس بود. منتها خب اختلافات رو این بیانیه که بعد از کنفرانس دادن به اسم باز سازمان مجاهدین خلق دادن، بخش منشعب، ولی باز اسم کلمه مجاهدین رو هنوز استفاده کردن، بخش منشعب، سازمان مجاهدین خلق، بخش منشعب میملام هست، بیانیهش هست هنوز. میدونم ولی کلا یعنی خب جالبه دیگه، یعنی شما مارکسیست شدی یعنی از کلمه اسلامی مجاهد استفاده می‌کنید. همین، خب هم این خودش یه مشکلی بود دیگه که وجود داشت. اینم خودش یکی از چی شد تغییر شهرام، آیا برگشت به ایران یا خارج؟ برگشت به ایران، برگشت به ایران، علیرغم اینکه خب من خیلی البته رابطه‌اش متاسفانه رابطه‌اش با پیکار بعدی قطع شد، و حتی من یکی دو جلوی دانشگاه تهران دیدمش و بهش گفتم تو اینجا چی میکنی؟ اینا همه بعد از اینکه منو گرفتن، من دستگیر کردن، یکی از علل دستگیر میخواستن تغییر رو از من به تغییر برسن، بهش گفتم تو اینجا چی میکنی؟ اینا دنبال تو هم بگیرن تیکه تیکت میکنن. گفت البته خیلی جدی نگرفت، چون موقع اوایل انقلاب بود و میدونی اوضاع چجور بود، چون دانشگاهی خیلی. و بعدم گفتش که من امکان ندارم برم بیرون، که گفتم یعنی چی امکان نداری؟ گفت من پاسپورت ندارم و مدارک ندارم، الان توی یه اتاق کوچیکی دارم زندگی میکنم. و که من اون موقع با رفیقمون سپاسی صحبت کردم، گفتم که شما چرا چیز نمیکنید، چه امکان نمیدین که این رفیقمون بره؟ این بگیرن خیلی خطرناکه. و گرفتم و خب البته خوب مقاومت کرد، یعنی اون منفیشو گفتیم، من مثبتشم، ایستاد محکم اون موضعش ایستاد و بعدم ادامه شد. بله متاسفانه توسط جمهوری اسلامی اعدام بود، علارغم تمام سازمان‌های چپ هم اون دوره، علارغم اینکه خب نقد داشتن برای اقدامی که تغییر شهرام و دیگرهای مرکزیت کرده بودند در اون تصفیه ها، خب در این حال هم صلاحیتی برای رژیم ارتجایی جمهوری اسلامی قائل نبودند که چنین محاکمه‌ای رو سازمان بده. خود مثلا دستگیری ما سر همین بود. بله بعد که ما رو گرفتن، یعنی من که خب برگشتم ایران، یه مدتی رابطه با سازمان حفظ، رابطه‌مو حفظ کردم، ولی بعد به دلایل مختلف، چون اختلافات قبلی داشتیم با مرکزیت و اینکه نوع برخوردشون با انقلاب 57، همه اینا مجموعه انتقادایی که داشتم و فکر میکردم دیگه سازمان با این وضعیتی که پیش اومده آینده‌ای نخواهد داشت در ایران،
واقعا به این نتیجه رسیدم، خب از سازمان جدا شدم. البته خب ما میدونیم که اون بخش منشأ به سازمان مجاهدین که مارکسیست شده بودن، خودشون به بعد به سازمان ها و گروه های مختلف تقسیم میشن. بعد به موضوع کنفرانس وحدت میرسیم که قرار بود 15 گروه خط 3 که معروف بودن خط 3 با هم وحدت کنند که به سرانجام نرسید. البته برخی از مثلا گروه ها مثل پیکار خط که توی خارج بود بعد به سازمان پیکار پیوست، گروه های مثل گروه نبرد، گروه آرمان و اینا همه تشکیل شدن. بعد موضوع دستگیری شما بود توسط جمهوری اسلامی تازه به دوران رسیده و بعد اعتراضی که پدرتون کرد، یک مدت به اصطلاح تمام دفاترش رو بس رفت اطراف تنکابون، 60 بار به اصطلاح بس نشست. و این موضوعات رو ما اگر موافق باشی در بخش سوم ما پی بگیریم، ولی اگر باز تو این بخش دوم نکته فکر میکنی جا مونده میخوای اضافه کنی میشنوی. فکر نمی کنم، من تا اینجا فکر میکنم اگه سوالی هست سوالی بکنید. اسم پسرتون از همسر اولتون خدا اسمش چی بود؟ کفا. یعنی همون مبارزه و پیکار. ایشون الان باید فکر کنم 43-44 سال داشته باشن دیگه. آره بله. بسیار. ایشون هم الان تو خارجن یا کجا هستن؟ همینجا هستن. بله خیلی عالی. بعدم شما بعد کی جدا شدید از همسر اولتون؟ از همسر اولمون اینجا تو فرانسه جدا شدیم. بعد که برگشتیم آره جمهوری اسلامی اون خودش بله یه داستانه. حال یعنی اینا، البته اینایی که من گفتم مثلا تجربه در یمن، تجربه در لیبی، یا خودش هر کدوم یعنی تراکم مطالب انقدر زیاده، هر کدوم شاید یک جلسه دو ساعته بخواد مثلا مسائل در، چون ما این مدتی که حالا به قول معروف توفیق اجباری، یعنی تصادفی، یه دفعه من قرار نبود که من اونجا فرستاده بشم، ولی خب یه همچین وضعیتی پیش اومد که من به اونجا پرتاب شدم. واقعا برای من خیلی تجربه جالبی با خیلی از مسائل منطقه، مسائل خود یمن، درگیری های درون یمن، چون همون موقع که ما اونجا بودیم درگیر اولین جنگ داخلی در یمن صورت گرفت، یا در لیبی مثلا شیوه حکومتی لیبی چیکار میکرد، چجوری مکانیسمش چجوری بود. اینا رو من برای خیلی از این رفقای دیگه ای که حتی خیلی معتقدن مثلا قذافی خیلی دولت ضد امپریالیستی و فلان توضیح میدادم، خب بعضی براشون باور کردنی نبود. منظورم و رابطه با جنبش های مختلف، مثلا موساسد، ما لیبی بودیم، مثلا موساسد پیش اومد، اون روایش موساسد به اون شکل و اون فضیحت و اینا، و خب اینا خب خیلی تفصیلیه، احتیاج داره خودش به بحثای بیشتری. موساسد هم که معروف بود مدت ها، اصلا از ساواک توی برای تقویت جنبش شیعه در لبنان حقوق میگرفتن، از کمک میگرفتن از رژیم شاه. بعد حالا میگن قاتل امام موسی صدرم همین معمر قذافی و اینا. البته من راجع به این داستان موسی صدر، چون خودم در لیبی بودم همون موقع که این اتفاق افتاد، هم اتفاقا با نشریات داخل ایران من مصاحبه کردم و گفتم، و البته هیچ کدوم تز ما را نپذیرفتن، حتی با الجزیره اومد، تلویزیون الجزیره با من مصاحبه کردن ولی جرات نکردن پخش کنن به هر دلیلی. و مسئله موسی صدر خب مسئله پیچیده ای بود، یعنی درسته که ساواک فرستادش، یعنی ساواک مسئلهش این بود که بعد از فوت یکی از رهبران شیعه، الان اسمش فراموش کردم، شاه هم میگو من شاه شیعه هم مثل همین آقایون، میخواست در واقع کنترل هم عراق که به هر حال مثلا حوزه نجف و مثلا
برجسته کردن شریعت مداری به عنوان مرجع اول، در واقع هدفش این بود که قم حاکم باشه بر نجف و قم مرکز ایران، حوزه ایران. در لبنان هم همینجور به عنوان شاه شیعه، خب اتفاقا یکی از آخوندهایی که توی لبنان بود داستان موسی صدر رو برای من گفت، دقیقا که ساواک اول رفت سراغ برادرش رضا صدر که مسجد امام حسین، حالا شده میدان امام حسین، اینجا نماز میخوند، اون نپذیرفت. بعد رفتن سراغ آقا موسی، بهش میگفتن آقا موسی، او پذیرفت و فرستادن با یه سری مقدمه چینی هایی فرستادن که رهبر شیعیان وارد شد، مثلا اینجوری، و ایشون شد رهبر شیعیان لبنان به این شکل. البته رابطهش با اپوزیسیون مثل اون که قبلا گفتم، ایشون هم همونجور یه جور همون مثل ناقایونی که صحبتش کردم، یه رابطه هم میخواست با اپوزیسیون رابطه داشته باشه، هم با اپوزیسیون با شاه شیعه، و این هم با سفارت. در اون زمان سفارت از یکی از تیمسارهای ساواک بود، یعنی اسمش قدر فکر کنم، منصور قدر بود، و از طریق ایشون بود و یکی هم با اپوزیسیون. من قبل از خروجم از ایران تو هم پدرم گفت اگه لبنان رفتی با آقا موسی نزدیک نشو. سافراسمان گفتم چیه داستانش؟ گفت این علارغم این که به هر حال با شاه هر موقع میاد اینجا، میاد ایران، یه ملاقاتی داره با شاه، قدیم به ما هم سر میزد، یعنی با ما هم تماس داشت، چون به هر حال میشناخته از قوم از قبل، و این بعضی از خواسته های ما رو اجابت میکنه. مثلا ما میگفتیم که به شاه فشار بیار راجع زندانیان سیاسی فلان اینا برو صحبت کن، بخواه فشار بیار برای آزادی زندانیان اینا، میرفت صحبت. و این دفعه آخر که اومده نه اومده سراغ ما، خب طبیعتا و این پیداست خیلی دیگه از بقول ما رو از خط قرمز رد شده. خیلی ممنون. من هنوز اون راز قتلش هم نامشخصه دیگه. حالا میگم معمر قذافی، میگم کشته، بعضیا میگن کسر، حالا اون میگم احتیاج داره خود اون داستان، چون من توش بودم یه جورایی، یعنی بودم نه که من، ولی اطلاعاتی که تو خود لیبی بود این بود که بله ایشونو، حالا دلایلش حالا بعدم بعد خیلی جز توضیح داد واسه چی مهمون دعوت کنه. بعد این رو به هر حال یک قذافی، خب خودش حالا غیر از این که آرتوپور زیاد میکرد، لحاظ عقلی و روانی هم تعادل هم نداشت دیگه، گاهی که چه به هر حال این مهمان لیبی بود، خب این کارا رو میکردن خیلی خیلی از این نه خب از این خب حتی اون خیلی واقعا پدیده عجیب و غریبی بود. ببین این خودش جالبه دیگه، یعنی چون یکی از این اتهاماتی که این سلطنت طلبا میزنن، ارتجای سرخ و سیاه و فلان اینا، ببین که همین شاه شیعه چقدر انرژی ساواک، چقدر انرژی امکانات میذاش برای اینکه الان فوش میدن این سلطنت، حزب الله لبنان، حزب الله لبنان، همین اولین جنبش شیعه قوی و با تشکیلات و پول و امکانات و لوجستیک و اینا رو به کمک همین شاه شیعه در لبنان را انداخته شد. البته موسی صدر پروسه های مختلفی داشت، این ببینید بعد دید توی کنتکست هایی توی شرایط مختلف. ببینید موسی صدر که قبلا از طرف ساواک فرستاده شد از طرف رژیم شاه، در داستان جنگ داخلی لبنان به خصوص بعد از اینکه نیروهای چپ و فلسطینی تونستن بر بیروت تسلط پیدا کنن، یک بار موضع عوض کرد، یعنی حتی جنبش عمل که وصلی در واقع به وصلی موسی صدر به وجود آمد، سلاحاشو خود فتح بهشون داد، مسلحشون کرد. چرا؟ چون اینا اولا که موضع گیری کردن علیه شاه، و برای اولین بار موسی صدر رفت یه سخنرانی کرد و گفت خلیج عربی، تو سخنرانیش و من دقیق یادمه، بلافاصله سفارت ایران
در بیروت پاسپورت ایرانیش ازش که خل ایرانیتش کردن و او یه مقدار یعنی یک حالت نقاری بین رژیم شاه و موساسد پیش اومد و او به البته خب در واقع به فلسطینیان نزدیک شد در یه دوران کوتاه و در همین دوره بود که بعد از این دوره بود که به قول معروف آشتی کنون البته اختلاف پیدا که با قذافی سر داستانهای حالا بعدن و جلود که فرستاده شده بود توی از جریان جنگ داخلی سرهنگ جلود و قذافی فرستاد اونجا که بمونه اونجا و خب رفت اونجا موند لبنان که مثلا جنگ داخلی رو متوقف کنه و بعد این دعوت در واقع یک نوع آشتی کنون بود با وساطت یاسر عرفات که بیان اینا رو با هم آشتی بدن، یعنی با یاسر عرفات رابطه نزدیکی برقرار کرده بود و در این داستان حالا چه گذشته در لیبی این موقع که بر میگرده فرودگاه که بیاد میاد فرودگاه که برگرده لبنان سر راه برش میگردند و اونطور که من شنیدم یک مثل این که یک اعدام مصنوعی براش ترتیب میدن، واقعا نمیخواستن بکشنش، خواستن بترسوننش از اون کارهای مثل خود همه رژیم ها. یک اعدام مصنوعی و ایشون سکته میکنه چون انتظار موساسد به هر حال یک به هر حال نفر سوم در شخصیت سوم لبنان بود اون موقع از نظر سیاسی و خب و ایشون میره و این سکته میره، این قذافی هم دیوانه شده بود نمیدونه چیکار بکنه با این و حتی به ما به عنوان سازمان با حماقت کامل پیشنهاد دادن که ما اعلامیه بدیم و بگیم که ما کشتیم موساسد رو. حتی من نمیدونم به سازمان های دیگه ما این پیشنهاد کردن، به خود من یکی از این مسئولین رابطه ما بود، البته مسئولین خیلی من رو برد پر مسئولین خیلی بالاتر من خواستم و گفتن نظر شما راجع موساسد چیه؟ اصلا من نمیدونستم موساسد کجا رفت، نمیدونستیم که اومده لیبی ولی بقیهش رو خبر نداشتیم. بروب بر اثر سکته ظاهرا بخاطر سکته و مون رو دستشون به اصطلاح بله بروب در لیبی اونجا به قول معروف امام موسی صدرم اونجا یا فوت کرد یا کشتنش. بعد ما در بخش سوم دیگه بازگشتتون به ایران و مسائلی که در ایران رخ داد تا تبعید دوم رو ما پی خواهیم گرفت. مرسی. موفق باشید.